یک هنرمندی داریم که دارای چندین و چند هنر مختلف هستند. البته خوشحالیم که در این استودیو جا شدن، حضور دارن. کمرباریک هم دوست دارم چون کلون شدن ایشون و چندین و چند از ورزش گرفته، از هنر گرفته، از بازیگری گرفته، از صدای خوش گرفته. دیگه خدمتتون بگم همه جوره چندین و چند هنرمند کلون شدن در ایشون و یک تلفیق بسیار متفاوت و چند زلی رو به وجود آوردن که اینجا الان در حال حاضر حضور دارم و خوشحالیم که در برنامه ما هستم. شنوندگان عزیز جواب مسابقه رو بدید، یک مرسدس بنز جایزه به شما بدید. بله، رفیق و یار نازنین ما فرامرز خان اینجا هستن که تناز بانو توضیحات کامل رو دادند و حالا میخوان که خودش شروع بکنه و در این شروع سال نو به هر حال اون میمنت و مبارکی رو بیمه بکنه با صدای خودش. خیلی بهتون تبریک میگیم سال نو رو از دید من از لحاظ ریاضیات، شما چند بچه غیر منتظم هستید. بسیار خوش آمدید. سلام عرض کنم خدمت شنوندگان بسیار عزیز KIRN 670 AM رادیو ایران و عید همگی شما دوستان من مبارک باشه. خیلی ممنون از حضورتون فرامرز جان. لطف کردید، میدونیم در استرالیا تشریف دارید و این برای ما خیلی جالب هست که شما رو در بهار نه در پاییز در خدمتون هستیم، چون عمر الان پاییزه درست؟ والا من خودم موندم تو پاییزش، آفتابش زیاده. تو زمستونش شمتی ببینی گرما، بعد ارکاندیشن من رو صدا کرد. تو تابستونش شمتی بارون میاد. شهر عجیب غریبیه در حال، ولی آدم های خوبی داره. حالا تناز راست گفت در مورد زوزنقه و اینا. تناز جون همیشه بزرگ فکر میکنه، بزرگ فکر میکنه. باش دارم به هر حال شنوندگان عزیز، دوستان گرامی، فرامرز آصف عزیزمون محبت کرده طبق معمول در این برنامه حضور پیدا کرده که مطمئنن شما هم خوشحال هستید و خاطراتی زنده میکنید، ترانه هایی که به هر حال برای شما نوستالژیک هست و ترانه های جدید، کارهای جدید، طرحهای نو، همه اینا رو امروز راجبش صحبت خواهیم کرد در این فرصت فشرده‌ای که داریم. یکی از قشنگی‌های فرامرز آصف عزیز اینه که در این حال این که شما رو میتونه شاد بکنه و یه دفعه رقصی واسن کارهایی که میکنه، کسی اگر که واقعا سعی بکنم نمیتونه تاب و توان بیاره و رقصیه، میرقصه. یعنی شما یک جنب و جوشی درتون به وجود میاد. در کنار اون به دلیل اینکه هنرمند مسئولی هست، یه دفعه میبینید یک چیزی دیگری و یک کار هنری قشنگی ارائه میده همگام با مردم، برای کشور، برای ایران، در زمان حزن و غم همراه میشه و اصلا سبک و سیاق اصلا میشه یه آدم دیگری. انگار این کار هنری توسط یک هنرمند دیگری ارائه شده، نه اون هنرمندی که به اون شکل شما رو به حال و هیجان در میاره و این قشنگه در مورد شما. خیلی ببینین زمانی که من حاجی رو درست کردم، تمام تصور و فکرم این بود که یه سری از مشکلات اجتماعی رو، نه سیاسی رو، اولین حاجی دارم تلنگر بهش میذارم و ملت حتما یه چیزایی در لابلای این پیغام های من میگیرم، ولی دیدم ملت به شدت دارن سعی میکنن یکی از یکی بهتر برخصن. یک جنرال تاکسی را داده، تاکسی در بلژیک و بعد دیگه میگم یک افسر ارشد ایران که در بلژیک رزیدنت میکرد گفت به نظر من حاجی فرامرز آصف یک زلزله 16 ریشتری است که اگه ملت میفهمیدن یا اتنشن، توجه زیادتری میکردن، نمیفهمیدن اشتباه است، توجه میکردن لابلای حرفاش، به شدت شروع به گریه میکردن. ولی ما دیدیم که اتفاق نیفتاد. پس گفتیم حالا که این شکلی تو حاجی دو سه یه مقدار هم تلنگر زدیم به اتفاقای غیر از اجتماعی، اخت سیاسیش کردیم.
همومی های همومی لو میدن. حالا همه دارن میگن خب اگه آقا منظورت این بود چرا یه پرچم انگلیس همون بالاش نذاشتی که من ببینم منظورت چی هستش. سر تکو میده به خیاط باشی. چی فکر میکنی؟ فکر نمیکنی به خاطر اینکه ما کلن در تاریخمون تاریخ شادی نداریم، ما تاریخ حزن‌انگیزی داریم و به خاطر همین دوست داریم که چیزای شاد رو بیشتر دنبالش بریم ها؟ البته من یه پرانتز باز کنم تا فرامه جان جواب میده. ببین ما خیلی شادی داریم، خیلی شادی داریم ها، اما این مکتب کربلایی رو که تزریق کردن به جامعه، این مکتب کربلا سعی شده که اون رو بپوشونه. همونطور که چند دقیقه پیش هم صحبت میکردیم، جشن ها، این همه شاده دیگه، اینا رو همه رو میخوان نابود کنن. این ببخشید فرامرز جان، اصلا میخوایی نخوایی میرم به دنبال شادی ما. نه نه، من تو این دو سه روزی که الان لس آنجلس هستم، خب به خاطر اینکه صبحای زود میرم استودیو تا از کارام تونتون انجام بدم، برنامه شما رو گوش میدم. ساسان امروز شنیدم، چون مجبور بودم یه ساعت نیم رانندگی کنم، جادانم اشتباهی رفتم تو 405 رفتم شو. ساسان حواس رو پرت کرد. نه نه نه، خودم حواسم اصولا همش میدونستم باید برم طرف جنوب، بعد دیدم وانوان رو باید بگیرم. به هر حال ولی با اشاره هایی که به موضوع میکنین شما آقای خیاط باشی و شما خانم فتی، واقعا ذهن ملت رو بیدار میکنین. از این نظر من بهتون تبریک میگم. وقتی که فقط یک نوشن کوچیک به ملت میدین، دیگه بقیهش با ملتی که دنبال بگیرن. یعنی شما نمیتونین دیگه آمپول بکنین توی مغز ملت که منظور من این بود. به قول یه قصه داشتم براتون میگفتم، میگفتم حاجی خوش میگذره؟ بله. خوش میگذره؟ بله. تو اصفهان؟ بله. تهران چطور؟ بله. سیستان چطور؟ بله. بلوچستان چطور؟ بله. کردستان؟ بله. خوش میگذره؟ بله. یه دفعه